سلام به شما و خوش آمدید. امروز میخوایم یه نگاه عمیق بندازیم به منابعی که داریم در مورد بقا تو حیات وحش. از ماسای مارا میریم تا استرالیا و جنگل‌های آمریکای شمالی. بله، سفری به دنیای شگفت‌انگیز حیواناتی مثل سینا، شیر ماده، سوری پلنگ، کیپه بافالو، کانگو، کانگورو، لوگوزن یالدار و خب پوما. میخوایم ببینیم استراتژیاشون چیه؟ شکار، رهبری، دفاع، بزرگ کردن بچه‌هاشون، چالش‌های هر روزشون. و نکته جالب اینه که چقدر این روش‌ها متفاوته، از زندگی تنها گرفته تا گله‌های بزرگ. دقیقاً این سوال خوبیه که چطور این همه تفاوت باز هم میتونه به موفقیت ختم بشه تو این محیطای سخت. خب بیایید از ساختارهای اجتماعی شروع کنیم. این تو منابع شما خیلی پررنگه. مثلا سینا، اون شیر ماده. آره، داستانش خیلی خاصه. اینکه یه ماده تنها بتونه یه گله جدید تشکیل بده، اونم توی جامعه‌ای که معمولاً نرها حرف اول رو میزنن، واقعاً نشون دهنده یه انعطاف پذیری اجتماعی عجیبه. یعنی رهبریش فقط بر اساس زور نبوده. نه اصلاً، منابع میگن قلمرو بزرگش، یعنی بیشتر از 50 کیلومتر مربع رو بیشتر با استراتژی مدیریت میکرده تا فقط قدرت فیزیکی. این یعنی رهبری یه چیز پیچیده تره. خیلی جالبه. حالا اینو مقایسه کنیم با بوفالوهای دماغی مثل کیپ که تو منابع هست. آها، اونجا داستان کاملا فرق میکنه. اونجا انگار قدرت اصلی تو تعداد زیاده، تو گله است. برای دفاع خیلی مهمه که با هم باشن. دقیقاً، اتحاد یعنی قدرت. البته همون منابع به رقابت‌های خیلی خشن بین نرها هم اشاره میکنن. آره، برای حفظ جایگاه و رهبری گله. که خب اینم یه جور استراتژی دیگه برای اینکه مطمئن بشن قوی ترین ژن‌ها منتقل میشن و رهبر گله توانایی دفاع داره. بعد میرسیم به استرالیا و کانگوروهای قرمز مثل کانگو. بله، تو اون محیط خشک و بیرحم، نبردهای بی‌امون نرها برای جفتگیری و رهبری مستقیما به بقای قوی ترینا ربط داره. پس هر کدوم از این ساختارها انگار یه جوابی هستن به فشار محیطی خاص خودشون، درسته؟ کاملا، محیط شکل میده که چه نوع ساختار اجتماعی موفق تر باشه. خب این ساختارهای اجتماعی متفاوت طبیعتاً روی روش شکار و دفاع هم تأثیر میذاره. سیانا با کمک گلش میتونه شکارهای بزرگ مثل گورخر یا حتی بوفالو رو شکار کنه. بله، کار گروهی نتیجه میده. اما برای یه شکارچی تنها مثل سوری، اون پلنگ ماده، قضیه چقدر فرق میکنه؟ تو منابع شما هست که شکارش یه آهو رو سگای وحشی ازش گرفتن. این یه مثال خیلی خوب از چالش‌های شکارچی تنها. یعنی ببینید، همیشه این ریسک هست که شکارت رو از دست بدی، حتی اگه خیلی ماهر باشی. پس باید خیلی محتاط‌تر عمل کنه. بی نهایت محتاط و البته کارآمد. هر حرکتش باید حساب شده باشه. اشتباه کوچیک میتونه به قیمت گرسنگی تموم بشه. از طرفی پومای آمریکای شمالی رو داریم، استاد کمین و شکار بی صدا. بله، منابع به شکار موفقش فکر کنم گواناکو بود اشاره دارن. ولی بلافاصله بعدش اون رویارویی خطرناک با خرس مادر سر طولش. دقیقاً، این نشون میده که حتی برای یه شکارچی فوق‌العاده ماهر مثل پوما، هر شکاری یه ریسک بزرگه. هیچ تضمینی وجود نداره. و خب نقطه مقابل این شکارچی‌های قدرمند گوزن یالداری مثل لو هستش که خیلی آسیب پذیره، مخصوصاً موقع مهاجرت سالانه. آره، اون عبور از رودخونه مارا که پر از کرکودیله واقعا وحشتناکه. یه قمار بزرگ برای زندگیه. ولی جالبه، همون منابع به قدرت دفاع جمعی بوفالوها هم اشاره کردن. اینکه یه گله بوفالو میتونه حتی یه شیر تنها رو از پا در بیاره. پس گروهی بودن هم میتونه ریسک رو پخش کنه، هم قدرت دفاعی رو خیلی ببره بالا. دقیقاً، استراتژی‌های متفاوتیه برای بقا و نباید سازگاری فردی رو هم فراموش کنیم. مثل کانگوروهای قرمز؟ آره، طبق منابع شما میتونن هفته‌ها توی خشکسالی شدید استرالیا بدون آب زنده بمونن. و اون جهش‌های بلندشون تا 9 متر و سرعت 70 کیلومتر در ساعت. اینا فقط برای قشنگی نیست، ابزار فرار حیاتی از دست دینگوها و شکارچی‌های دیگه است. سازگاری فوق‌العاده با یه محیط خیلی خشن. خب این استراتژی‌های بقا فقط مال بزرگسالا نیست، مستقیما روی روش بزرگ کردن بچه‌ها هم تأثیر داره، درسته؟ 100%. نحوه تربیت نسل بعد آینه تمام نمای چالش‌های اون گونه است.
چطوری این تفاوت‌ها دیده میشه؟ خب ببینید، سینا شیر ماده مهارت‌های شکار و زندگی تو گله رو در امنیت نسبی گله به توله‌هاش یاد میده. یه جوری یادگیری اجتماعیه. امنیت گله کمک بزرگیه. ولی سوری، پلنگ تنها، دائم مجبور توله‌هاش رو جابجا کنه تا از خطر دور نگرشون داره. مثلا از دست میمون‌ها یا شکارچی‌های دیگه. فشار روی مادر تنها خیلی زیاده. یا اون مثال گوساله بوفالو که تو منابع بود. آره، که باید فقط چند دقیقه بعد از تولد روی پاش وایسته و با گله حرکت کنه. این اولین و شاید سخت‌ترین آزمون زندگیشه. در مقابلش نوزاد کانگورو رو داریم که تو کیسه مادرشه. یه محیط کاملا امن و کنترل شده. بله، تا کم کم و با امنیت کامل برای دنیای بیرون آماده بشه. و پومای ماده که باید به تنهایی شکار کنه تا غذای توله‌هاشو که توی یه لونه مخفی شدن تأمین کنه. بار خیلی سنگینیه. همشون بازتابی از همون فشارهای محیطی و اجتماعی هستن که صحبت کردیم. همه این داستانها یه چیز رو به ما میگن. چی رو؟ اینکه زندگی تو طبیعت یعنی مبارزه دائمی، هوشیاری بیپایان، رقابت همیشگی برای غذا، قلمرو، جفت، رویارویی شکارچی و شکار، مقابله با چالش‌های محیطی مثل خشکسالی، سیل و یه غریزه بقای خیلی قوی‌تر. همه اینا رو به هم وصل میکنه. دقیقاً. پس اگه بخوایم یه جمع‌بندی کنیم، چیزی که از منابع شما میفهمیم اینه که هیچ فرمول واحدی برای موفقیت تو حیات وحش وجود نداره، نه؟ اصلاً. از رهبری هوشمندانه و انعطاف پذیر سیونا تا قدرت اتحاد و تعداد زیاد بوفالوها. استقامت باور نکردنی لو، اون گوزن یالدار تو اون مهاجرت سخت. سازگاری عجیب کانگارو با خشکی و مطلق استرالیا. و مهارت‌های مرگبار شکارچی‌های تنها مثل سوری و پوما. انگار خود این تنوع استراتژیاست که کلید بقا محسوب میشه. دقیقاً همینه و این ما رو میرسونه به یه فکر نهایی برای شما که دارید گوش میدید. خب وقتی به این دوتا مسیر اصلی نگاه میکنیم، یعنی استراتژی‌های فردی و تنها مثل پوما و پلنگ در مقابل استراتژی‌های اجتماعی و گروهی مثل شیرها و بوفالوها، این تفاوت‌ها واقعاً چه چیزی درباره فشارهای مختلفی که زندگی رو تو این محیط‌ها شکل میدن به ما میگه؟ سوال مهمیه. آیا اصلا میتونیم بگیم یه رویکرد موفق‌تر از اون یکیه؟ یا شاید موفقیت برای هر کدومشون یه معنی کاملاً متفاوت داره؟ معنایی که قوانین بیرحم طبیعت تو اون محیط خاص براشون تعریف کرده. نظرتون چیه؟